سلام. سلام آقای براد. خوبی؟ قربونت. حالا دابرین تیش برمیگه. اصلا منش مؤمن. ادی ای عرفی که وقت خموزی. شو این فیشه جون. دوشه اگه برم میرو. دی عرفی زی. گردی تمام مردم روستا و دست ادی هستنه. کلا علی یا همین کلاورداری و هر همین مردم روستایی که نمی ایره. ایسی شاه بخواه کلاورداری ویشان کنه. اول میه فیچم که گون داد سرش بزنی آنو بخاطر شاه بیگم به دابرین باید صحبت کنیم شاد حقیقت داشته. نه چه کنم. برین نرین. زنگش بزن. اینا با زوری برین تیش. اگه بخوام برین تیش زوری برین بعد نمیشه زنگش بزن. من معلوم برین تیش. اشوم آقا اصلا یه مدرک بمون چی شاب زنده که ما باور کنیم. ما بخوام پیله بریمت باور کن چی شاب زنده. ما خیلی چی نداریم مثلا یه قبطی بریمت سویلو ببره. ما هم سهمیگم نه. اعتمادش کنم یا نه. واسه چندی پیش سال شاب ببینیم. واسه منو توال بریم واسه دفعه ما بیاییم. یه باید چی بی قلم قرار نابی بیچینم خام بسونم تو نخواندم چیکار. مثلا دو اکم بیتند علی گولم زینونم جش پیلن مچشی گولم زید شعر دمی نمو بسونم. بیسو علی رام هیچ کنی. حالا یه چیزی اتم موقعی که علی صحبت کنه تو حلقت نخواد رو بگو علی بیا. ما خلا اعتماد به علی نمی‌کنیم که علی تو را علی ما خو علی نشناسم ولی باش رفت اومد نداشتم تش بشینم ولی سامن تو دوران ولی تو که مردم مالی کنن با علی آن کلاوردار تو نخواه حلقه نداری بگو علی بیا علی هم برده که فدات دست تو بلش داره ما قشنگ ثابت کنی ببین علی اصلا تو دوران می ترک می ممکنه همون چیزی که سرنخ شاب داره یا نه ما گفتم خمام همین حلقه اخی پیش دارم ما به هیچ نارم و یا بگم چه دارم آقا بگم پوز دارم بفروشم بگم تیره دارم بفروشم بگم پیل دارم بگم مثلا کار خوبی دارم نارم من ایگون تعالی پیدا خاطر همین حلقه انتونی خاطر رو آبورده که دست دور دیتینو همین حلقه تنده نو فعلا اصلا هر چیو میخواد دست کنی به حلقه تون حلقه نداری بیش تا ما قشنگ بفهمیم ببینیم اصلا علی سرنخی به شاب داره یا نه علی چی بخوایم پیله بریم حالا پیله هم باید زور کنیم تا همین اون روزا با پیله زور کنیم همون چیزی که از سرنخی داشت ما برانسی دین شاب الان سکو دابره اول برین که علی بر ثابت کنی چون مثلا چه آقا ثابت کنی چون مثلا شاب زنده نه دا بابرین میخوام برن تی بوانه و بیمارشان آوردن مرخصش میخوام برن تا تی بوا نتونی خوابه میرم اورو کلوی با نرم با زرباسی برن تی بوا بنا حالی استور و مر رن تی دیگه نه میخوام برای علی واقعا راستی بیام خورده با کلوی بیانو خد نه خان زرباس نه باز زرباس میکنم ولی میخوام برم علی کت هر زربازی کنه هر زرباز نیکنی هی اگه با پاکر ما تویشی با تویش آب شد مدام شنی آن تا خوش واسه داشت انا ایران تا برم علی واقعا راستی بیام واقعا شاب حسیان خدا میخوام رن تیشی ها نه من میخوام ما اعتماد من نور نه اعتماد دارم ولی ایخوان خمام بوم که مثلا اورو بوم که برمیگت بعضی وقتا میگم میانسی چی میخوام یا شاید چلی گفته بود نخرم نه من چی نمیگم حالا میان که بخوام میگم یه رو با ننه هزار باسی کنی هی انو هموشی که یا حالت نی رزنه جل خواهی نشده مشکل سی بسیتی یا فاشیده یا چه خدا دالیو یا هموشی که کرشنی سو هم حرف زنه ما کار میگه نه یا برای سری کلی اندام برای مثلا حالی چه دایی چند روز چی نرفتم تش مریضم بیاره پابرین والا گوشنی یاره هم برام واقعا اگه راستی بیانه هم بیام یه سر بوال بزنم
علی نشونی نشونی آن علی نیاسی رو هر دفعه چی میرفتم داشت کارسیاج داشتم تا نوه نگاه علی نه کاروبارش سنه اصلا بیشتر به همین مشکوکیم که علی اونشونی هست علی عکس روز یا به شهر یا به والی یا به شهر یا به شهر اصلا من نمی‌مون نمیشه علی اصلا شو ممکنه آخرش علی خواهد شو ممکنه باش اعتماد کنیم یا نه چه خیلی شدم؟ نه نیخ چه کنیم بریم؟ میگم نه خطر زیاد کرد همین بیشی تمام برای بگم باخم هم بود خلطی همین بخو صورت علی آقای اپراتور بینیم سعیدی تو جواب مویده شاید اصلا بگم با سرنخی چه شاب دوری اصلا زن یکی بزن تا ما باید صحبت کنیم بینیم شاب زنده یا حالا این چی بابرم باید اقل یه مدرکی بمون 50 میلیون نکمی که ما بخوایم الیچی بمشه الی برم حداقل با یه مدرکی یه سرنخی و شاه بمون مثلا شاه هی 3 کیلاین خب بگم چه من خلاص خامد و خدا چند بسی دروش انشالله حالا تا بریم بودیم چی رو مطور خیلی؟ مشکه بیه روی ها؟ مشکه بیه روی لیش که ما میشتیم که tam مشکه لازم Buena de dafür. İşte içini yaradı. Toprağımız iyiydi. صبر صبر صوتی هایی که بارقت یه دقیقه صبر می‌بینی؟ اینه وقت قیم گه بدی ما صبر نیم اما شب کنم بده چطوری با؟ حالا خوبه؟ خوبه با؟ حالا خوبه؟ چه دفعه؟ بشین حالا خوبی؟ سلامتی بیش با پس اگه خفه و بیانی وا؟
یه روغنی این نچه خرداب سیدم تا بهتر نبیری؟ نه در بیمارستان بید نه بایده به بیمارستان چه خردی؟ روغا بوم خردی؟ همه خردی اون سینما صاف شی پکنی هیچ هر بلغمی آویسی خوب نه حال نارم هر چی چیزی نخوبه نمخ نه اونم که نخوبه بالکن خردی؟ همون برکن باز خردی اون بالکن از سنگین اصلا خوش نه همون روغن طولو پیش آقا من خفایی که نپر نه خوش بهتر بی دوشی اومه یا همین یا این روغن یا خوب بیشتر فشار روغن نه حالا سیگار مچه چرا این سیگار مچه تا بهتره بود سیگار اون نه خوبه سیگار میفرد تو بگو شما پیدا نشدی؟ نه والا بگم سه نه شما پیدا نشدی روی تا بیارتم نبینم من تا تو ها؟ باب نشته بود چه؟ من ته بابا خودم میگم آنچه حتی بابا چه شد؟ بابا هر مر شما بیاری بینم شما رو اول اربه از زنده یکی بنده یکی نرو نه شما چی کنی؟ من یک چاره به جاو بید من هم دیشی مدان تامی تعرود پیاتی سمای کنه چی دیگه همین تعرض پیاش یا سرنا پیاش تامی هستیم دمی پیاش که هر پیاش نچیدی وای و حال و رو بیدار میدونم دوستنه نبگو حالا من میدارم چی میدونش اینو چه شما بینید چی خشو رف هی والی جرده میگه خش بیایی او سر دورو نریخی بخیر این اول میخریم برش بس شتونو بچنیم شاءالله شما بیارو دونو یا واسه شتونه بس لو ما مثل چاله چای چه باید بابا باز حالش بده چی بردیم بس شا کومه ما همین بالا قد نرای ندینی کو یا ملا یه سرنا خیش فهمه سی چه فهمه شیشه فهمه نمیفهمه ما یکی اومد تیمو که داشت دونه تا بریم بیاریم شده خیم بریم تش بینیم اون که داشت دونه بریم سی شان هلا فرصت بیدا اگر تا من ای هفته نیمیش با او خواه غیر اوسش ایشانمو با سبتونه بار لا اله الا الله لا اله الا الله کسی بداغ شهری ناره اما تحصیمانی نه تحصیل میدی حالا هر چی رسته کار یعنی تحصیل نشی یعنی ایش کنه بابا انده رسته کار خواهم دوست نیم ای ما کرانتین بیده همه در تا چرین از رفتی چیه سر تا پان زیاد یعنی توش اماده بی یعنی توش اماده بی زندگی یعنی این کل جان دوست داره این کل جان جله داره چه کارجلی نچی همه فقط جله داره بس هر چی شخص داره بس دیر از خشو بکن شخص میدیش بیام نخواست کرام برش باید ما بس اون داشتم و میشه که شب روز با من خواستم خانه و بون شب حالا ما شاب زنده الا هر جا بویه همه همه چیز ما فقط خواستم بدونم زنده یا نه الا چی فهمستون فوق زنده دونی چه اگر خدا نخواسته خارم پاتشی اوس دونی چه بلا روز دیده خب همین الان که با 50 میلیون بینیم تا بریم شاب یا تایتون الان تو 50 تومن ایدی نه پاتاتو میدی بسیچه چی کرد بیای من نیگوی پاتاتو میدی بسیچه کرم تو بسی شدی رو نه هیگی نارا کرانچه ایگون خب 50 من موسا مینه گفتن که اره اورم مرفیزه ایگون تو کرم هم بریدی کرم ایده بسی خوش من ایتو علی ما دارم نزنده بود اما یاسای کرتور پرش اشیاشی شاید دمون مردم نباره تای دوندو اما چی سر تا چاره داشتم خواهم ای ترستان زفت چی کناسی کرم تو ارسا کرم هم بری چیری رچ نه اتای ما نزایی ما بله یه خوب یواشتر صحبت کنیم با حالش بله زیاد اصلاسش خونی حالتا سرسینه تو صافیه تای میشینی رین مردونی چه مو همورا دوست دارم قلب میزنم تو چیشای میره تا اوتیش ایکره نیرونی رو ما سازو خشفتون نیارم الان ما مثلا چلایی بزنیم
ما ما انت باب نه ما حالش بابا تا چی ما بابا نه زفت کنو ما تی بابا وظیفت وظیفت ته نظیفت بی چی کرمونه ما وظیفمون شابه بدون ما هرچه تلاش ده میکنیم هرچه تا شکل شابه چی واسه با میرش و من بو میرت نه چی زفتی ما میرم از زفت کنو پتا میره تا زفت چی ما زی پسش برای همه بو مکاجری بیچاره باب من میرم من نگاه همیرش میشی من نگاه میرشی نه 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 مکاجری گفتم شاب تا میره چی کام برن بیا من واسه اون حالت نگم دای ایما آن رو بمیره من صاب میره این زندگونی جل خطه نه تا بگیدی کرمه و زندون در آوردم کرمه همه چی دامه را مشهد و ما همه چی عشیدم آن رو ده اینو نزفتنی بخری نگه تو بری بشه و سه ورداش درش بری ویکنی سکنی لا ویکنی بس ده ما باید کار کنی شابه بدون نه ما میره زر بس کنیم بر خب تو یه استماعیش شهره تو نتوسی ده همه آروم تا صبح تو در دل ما سر دوشته بود بابا ما و زر بس درستی بود تی بقارن سکنه بقارن تو ما تا شابه هم باره تو رای تا دفعه نیستون هر بقارنیت تو تا دین کاری برو ما هم شب زون حال کار انجام ایمار رفتیم اصفهان هم بزادونه جشتی نیست الان ما باید خورده پیدا آمده تا دوباره بریم بجردیم خودت او رو خرج داری او رو مثلا به من گوی ایتونه چی بگو برای صادری بذار برای او رو بخوست او رو شهر داری نیست هیچ کنی رو این کنه با برای چرا بری تا تو همون سه وردوشش بودیش بونسیش همه روزه لی خود قدر بده همه روزه لی خود قدر بده روز عزیزم هدی ما به دلی آیه اگر ایری بیری نونه من روغن بیستی خود راحت بی راحت نه فیچر بیری نه قصه بیری نه تشنه بی نه گوسنه بی راحت نشستی یه راحت نشستی من از بچه فیچر مردم میگن پس تقیبی نه شما چه فیچر رو دونی الان فیچی کنی حالی ما خوبه الان فیچی کنی ما خوشحالی با قرآن ایما خمون حالمون به بچه در فکر کردیم بچه در اینو بین اصلا افسرده ببینیم چی کنی حالی ما خوبه چطوره زینه خدا و روزه نیاره میره بمیره زینه رشی کنه زن بمیره میره رزنی سو بدبخت دویی به باو چه بکاچنه بله علیه تاوتی شده قرابی شده هیچی نیست اصلا بموشی بعد دو تو رل نه انشالله همه چی درست سش نمیتابه اما هم دل میخواد جده اما هم دل میخواد یه بویه میشه میتابه که بیاره اصلا با نه خوب با من خود میگن که با بابا آنجا بیشتر و کشی شهاب آخه من سیش نگم سیش گفتی تو پنی بکرام خود ده باره بکرام خود پس سه کرام یا بورا پیدا ما نمینن زیاده حالش به او بیان و میگه پس سه میاد شهاب بورا پیدا سه شهاب میاد تی بشینه سه شهاب میاد دست رو بیزنه من ما سه زابش برو از بگم سه او باش کار نمی خب برن که گی بالا کاش میره بود قلالی حالی میره دیگه هی درش باز خدایا شکر یالا یالا سلام علیکم احواله خوبی؟ حالت زای؟ ساکن سلام خوبی سلامتی؟ خانم داخل نه قربونت بیا داخل صبرت ابراهیم اومیم سلام ساعت نمیده جا خوب حسی آنه چه بشینی داخل گرمه بیا کو بیا میریشینی بیا زور هم فینا بیا میرم خود داخل یعنی بگو بیا بدون داخل نه داخل جمعه بیا خوبه یا کار داریم ما بفهم از چه خبر خوبی در خدمت بیش دامه خوب آن گرمیده بیش نخواب بیا بشین نخواب بیش تو بیش باش خود تحویلی جره عجیه انگار آدم درسته کنه نون والا بکنم بگم آدم بدیه نونی بگم درسته نون تا سوالش بپرسیم بودیم مثلا سو علی باش قربون خدا ساعت کد فخر داخل شما
بفهم خب چه خبر چی؟ شوی سلامتی آخه نه تو کسی نه سچرنی تا رین ودین پیلانه والا ایما خوشیم بیاین تاته تو همون چیگه اول بنه همون چیگه ای آمارش که ماده دقیقه راس درونه بود آمار آقا سام تمخ آمار شما نام بریم ودیم پی سکه تاثیر همون بگو چیگه تعجیب و روشم خدونا ما آمار حق داریم که خب مخ آمار نام و تچ بگه بره کوی گویا خب پیش نکنی تا دینوبی بریم بیاریم یه چیده الان خوشیم بنیم اصلا همون چیگه او پیا چلچمون نزنه او پیا درومون نکنی او یه پیا چی هم می‌نیدم؟ خاطر زم سکو پای مو میدونم چه خبره بگو خب الان دم این دو سه روز که رفتم پیگیری کردم خم شهاب باش مثلا همه چی بگم ایسی همه چی نشونه اندام همه چی نشونه اندام تا شهاب خب الان هم دیر نوبی فقط ساکنی ناران نبون به خاطر هر چی به خاطر شهاب چوبیه آقا شاخه نیخین عمر زندگی آمین اردوانی یه 50 میلیون خب ساکنی تا بریم موی شهاب بیار با خدا اگر هم سیما نیترین سکنی اگر هم نیترین تا ما بگم آقا یه زور هستن سیما چی نوری 50 تومن خیلی دونم خیلیه سیخ من خیلیه اصلا عادی روستانشین 50 میلیون خیلیه ولی مجبوریم زونی آمی نه درسته الان اصلا تو- ما اصلا کار با 50 میلیون نوری ادی 50 الان- میلیون هر زابون ما قرض کنی میدیم فقط خوشیم بنیم همون چیگه اصلا ایتریم الا بوینی میشدنی زنجر جیم باید صحبت کنیم سکو ایتریم شاب. خبری از دوشته بون سام سکن نه یه چیزی که بگو زنگ بزنی نیترین زنگ بزنی بابرم او رو بده باره مثلا از باره اطلاعات خمه بامبرم داخل تا رم بامبرم داخل او رو اوس شهاب مثلا بورس کنم شهاب نشون همون هم بیرم داخل نوی چند هزینه کنیم برم داخل یا اینطوری هم نیست که میتونی برم بیا خودتی تایی ثابت کنی که واقعا شاب حسی ثابت تا گوشم داخل یا اون گوشه اینا سیستم چیش دوری با خیلی علا شب باور دیگه بیش شاه اصلا چیش دوش بس شاه قد بوسه که سکو یه یه ایس شهاب شاه یا سکو شهاب همون شیخه تو گفتین زخمی و بیا که نه یه ایس شهاب خوش معنی سه خش خوب خشه سکو سام سکو مدرونی کنه شهاب رفیق می آقا سکو یه سر تخت بگو خب الان در هوش حواس خشه فکر کنم ناشته بود یه چیده خد شهاب شاب الان همون چیگه حال رویش خوبه نیتره با ما زنده با مو صحبت کنیم ایگم نه جایی که اصلا نیتر تلفن صحبت سیسی نیخیم باور کن سیسی نیخیم بگو آقا جونی آقا در خطری سکو یه ایس خشه اگر باور نوری آی براتر سکو یه ایس شهابه نشون بیننده تو هم یه ایس شهاب حالا دیگه هر جور راحته میدونستم چه شا اون روز بود صبح اینده باره ایندم تو مسیح همی من این ایس گفتم داشته بوم که نشون تو بود الان دیگه هیچ راهی نوری قبل پیره جور کنی بیاری حالا هر جور راحته یا والا بگم سیخ ایس خشم هستو بگم نخ والا سشی تخت نارا نکن مثلا اگر این فیلیسی جمع کنی تا برین دنبالش یعنی والا بدونی شاب همینطور ها همین چنین نرخ با باور نیکنی همین چنین نه یعنی یعنی هیچ که مشکلی سیش در پیش نیومده هیچ مشکلی هم هیچ مشکلی نه الان هم این شد زخمی هیچیش نیست بگو خب هیچیش نیست فقط من باید صحبت نکردم این ایسا دانمو که مثلا ما آقا مدونه اصلا که شما شچی کنی و من نشون تو با حالا دیگه خودتون خیلی باور کنی این خیلی حالا والا بگم چه اصلا الهی ایسی کش خوصت نونی کو استان کو شهر کو همون چیگه باور اینه کنم نیکن این اطلاعات و موتن نیکن خوصت علی فکر ما پیل زود جیم صبر مدینش پیل جوی کردیم یه سر میدنیم خب یه تمامو خام خود باید کریم او رو ایریم همون اطلاعات بگو خب یه اطلاعات محرمانه پیل پرداخت کنیم فلونی آقا زنگ زنین آقا این فلونی که مثلا با اکد میدی با آدرسه به تابیان دوباره سوارش کنیم باید همین او رو هم باید فکر کنم این توی که مثلا سر تخته با ویلچر و چی هم داشته مون چه بریم لا ویتری نه مشکل ناردی ترسیم برنوزه خمون اندو گیروگان نمو چیگه همه نجا رفتم من رفتم کاری موتو نار کاری با موتو نار خاطر رابطه رای کوشه
هر دیا سکو سام نی بو شهر بو از شهر بگم تیر آقا من مو شهر پرتغال ولی 1000 سال که نی تیبره شاب پیاک دوناش مثلا دست و خالی خیلی تلاش کنین بدون یکی هزینه خرج کنین شاب ببرین ولی نه تو با یه هزینه بیورین آقا ما 50 میلیون زو اصلا خیلی کو شهر الا طرف بندر پرداخت شیراز شد، اصفهان کوره همون طرف همون شهر بالا نه طرف چرخمون ان شاء الله پرداخت شدیم او زیرن شاب بیوریم هر سکنیم وکنیم گپ بده فقط تلاش کنیم شاب زیتر بیوریم خب باشین های 50 تون جوری کنید قضیه پیدا خب هر وقت ما شدیم و من بگو من خودم تلاش کنم یا خودش انجام کنم خوبه الا تیه کاری که بنه کموچی که 50 میلیون کمتر نی بود که بتونین جورش کنی ای سیستم بیا هم میتیس نکاری سکوت باور نکنه ولی من همون اطلاعاتی که رفتم پرسم کردن التماسش کردم واسه اون پاشو که با ما روسانشینی نهایت که بترین 20 من 30 من 10 من این طوری که برای قرض کنی نه چی بیور قرض کنی قبولم نکرد به آقا ای آقا اونه ایمان با این قدر مبلغ پرداخت کنی تا یاغانی بیرون مثلا الا ما میدونم شاب 3 سال با عکسشون دا همین خش اگر پیل پرداخت شدین آمار شد اوسی رفتیم بودیمش عبات نومم اوس هوا هست باشه داشته بود بگه خب زیاد خطا ناران نکن ان شاء الله درستی ما علاده و پی پیل بوی مالی با فی پیل تنها راه اپیل زور کنن ترین صبر پیل دورکنین نه پیل دورکنین با مزهشو بزنم باشو پیگیری کنم تا مثلا یه رو درو ادا رو بر چون خیلی با اعتبار که این قد یا همون روسی آقاسی بچایسی شوورسی میراسی جوسی خیلیه این مردم خود ایران چیزی نه خود ایران مردم ایران باید خوبیه نو سنوچ اینو خشمونه الان اصلا دونستان که مثلا شاید الان نیدره کار دکنی یه زنگی بزنی تا ما باش صحبت کنیم اصلا خود باش صحبت تا ما صداشه بشنه الان تو میزنید اصلا تو اونم گوشم جواب بدنی نه الان تیه زنگش بیزه اصلا نیترین باش صحبت کنیم ایران گوشی اصلا نیگر میگرن هیچ نیگر گوشیش نیگر چون که اینو مثلا یه جور آدم بدید که با حضوری بیویش اینطور راسته که شو سام تو که عیس دی عیس هم که اپراتور دی سکینه خوی دیش دیگه فکر کنی که شما باید دیتر بیویست الان ببرین داخل یاله قربونه ما مزاحمیم قربونه تیلو دونستان چیه نه الان عیس هم خون تشو آوردم و زور به التماس آوردم گم بعد نشون خانواده‌شو بمیشه باش حالا ایسم داخل واتساپ بی زحمت بفرستیم شما رو داره فرست میس بو اخشی مزاحم عزیزی دستانه موفق پیروز باشید لا ما سعی کنید 50 تون لا زودتر زود کنید هر چیزی تر دیگه پای خطونه هر چیزی تر بیاد زورش اون زد باشه صح موفق این حرف ادی بازم از جواب خدا دیدم ساما ده هر جور بابی امروی آسما پیره بود هر جور جوابی ماشین تیم گیره و سایه داخل نظام باچه های پراکرام بوری ساكنة جزيلة مشكوك معش بنسيته أي شيء أدير نشوف مودا انگاری فوتوشاپ عکس انگاری نه عکس اصلی نه شاید اصلی بود شاید هم فرستاد بود و یا خوب کیفیتش بالا پایین بود ولی انگاری
فتوشاپ نه ایس اصلی شاب پس که این زخمه دی که داخل صورتش بیاد قشنگ این نه زخمی بیاد اونو بخونم اصلا نه اونو بگم فتوشاپ نه اونو بگم ایس اصلی شاب نخواندمه نه هر طوری بخونم با پیل زور کنیم با پیل زور کنیم بیم ادی که همون شبه شاب منه اینطوری بیار یاد این ایس خیلی اون بید انا ایس نفرسته ایس هم نفرسته از کن بفرسته تا نفرسته سی کاش دیگه چی بیا خدا میکرده حقیقت داشت اصلا من هر زن ادین اعتبارش نیکنم آقا سام اصلا جوری حرفیزی های پراتور هر طوری و بید جون آنی هست درست ای 5 میلیون پیل 30 جون آمی هیچ ارزشی ناره خودی ما همین نگم باید باید اینو جور دنبالش بگردیم حداقل پیل زور کنی بیمیش اصلا شاه راست بگوی ما خنونی نه این سکنی بخورم وای وای و این آره باید 5 میلیون جور چی خیلی سنتا نشناسم نه رفیق من فقط به اسم من همون چیزی به تیرش ناسم قبلا میگفتن پیش سودی ده سودی هم که بخیر بسونیم 5 میلیون باید برد 10 میلیون بید نش اصلا چقدر مجبوری قشنگ بردی الان نه 100 میلیون بردی 10 میلیون 5 میلیون بردی 6 7 میلیون تا اوسی که 5 میلیون شو برگردنی با بردی 6 7 میلیون هی بید سه باید 50 تا میشه یه جا بی اوسی هم هر موقع حسابی باید داد ایتری اصلا تا 10 سال نیش بردی 6 میلیون بید ولی موقعی که بخیر بیشم باید داد تو به ضررمون هرچی نمیش بیش از ضرری ها خواهم همون مای هفته نزه میکنی من چند دیخش یا بود 5 اون 5-6 ماه بود نه ولی الان من یکی نشناسم تا پیام هم وشتم بنام اصلا نظر اسمه 15 میلیون بسونیم بیدیم که علی اگه هم دیگه روز باید سب کنیم تا خبر از اوره بیاسیم اوسه بریم بدیدن 50 علی. تومن اجی دیمش دنیه نیمیش باید درزا بره بگم زیادی سنه مشکوک ما علی گم از شهرش نه کو شهر کو روستای کو استان بعد موقع علی گو خوش لودا علی گو با من خم ایرام شاه ببینم گردم ما برای کو شهرش یا نه ولش کن من نمیدارم بگمش ایره و علی مشکوکم ممکن علی بخواد چله چمودی علی بخواد درو ممکن که اجی مثلا بشاگون شخصی برای نداریم نه اصلا آقا سام یه چی دهم خوشگیر نگو آقا شاه ببینم ای مردمی که شاه بینه دزیر چه گین یه رم داخل شاه بندیام گمورو یه رم داخل سطح شاه بندیام مجاشت مومن خود تو تیر نونی کو شهر کو استان خیلی اصلا مشکوک میدی ولی مجبورم باید یه کار حتما که نیستی شاه انده ولی قد مشکوکم ولی با این کار رسیش کنیم والله ای سفر استایل ها تو بیان نزدیکم اصلا گوری فتوشابه نه فتوشابیانه حالا سی صورت شاب کس سی صورتش کو اونو بخدا بگم فتوشابه نه فتوشاب کنش مونده مثلا نه سکنم الان هر چی انچه بود باید این
پیله دور کنیم بیمه تا بینیم بهتره کاری کنیم سیمونه کلا ناراحتش نبود در کار چی داری بری انجام بی ماندو اصلا بین راه گیر شد. نه باید سمت علی بره باید پیله بمیلی یک کاری کنیم اگر بخوای کله کممون بزنه دونیم ده پیله دیمیشش علی پیلن درود ولی اگر نیمیش شاب هم نیم اوزی صبح اگه دیش آردن دوشیم پیله بدوریم ملا خبر شاب دارم و فلانه بم ولی عبدیمیش ده یه دلی بود که خمو بریم و دنبال شاب بگرد 50 تومن جوری کنی بنوشی و مکوشن شاید هستیم اون گوست 50 تومن دیش زمان نیگو دیگه 50 تونه بینم مو تا ما زنده ما واقعا باید صحبت کنم با هم بریم پیش اگه خشم بیا ایتوی انده بخواه 50 میلیون بینیم بگم از شهر بگه 50 میلیون ایگه از شهر سی توی گم بگه 50 میلیون نیبینی ریشا بردونی همین ما خدای که همه چی درستی بود خمو حداقل با ایسته چه 50 میلیون دیم علی نه با خمو بریم علی خشم میام با بیا اینجا نیبو اعتمادش کنی علی خیلی کار نخوب چه یعنی می روستا همه و دست شتنه همه مشکوک میشه همه بد شیگم علی بخواه خوبی کنه سیمو من مثل که من زندگیش زینش یا مثلا خانواده خوش به همه مهمتره بگو خب کسی که زن بچه خوش رم نکه یه زن مطمئنه بود که دارم سنگو میمیش اعتماد نه ایما خسته که هیچی خیلی نوریم با قرآن آره اصلا اونی که دارن 50 تومن هیچی نیست ولی سیخمون که نوریم 50 تومن خیلی هست ولی هر جوری کنیم ایدیمش ولی اگه نیمیش یعنی اگر در شاب اینه که یعنی کارشو کنیم یعنی آقا همه خواهد دستش شد و عدد تابله اینش کنیم اصلا کنیم نمیتونم بزنم انشالله همه چی درست از زنده ما خواسته و پیش میرم
درخواست کنم به نظرم داخل اینترنت یا بالا کوش چتل زنه اسم کدام شرکت در جنوب بارانش یاد بود غذای سه شرکت در جنوب نزه اسم نزه چند تا زر نیست الان؟ نه وردم صدا انتظار در بوشهر صدا انتظار در تهران نه این مال قبل تهران مال قبل یاره بالا بینه اصلا کوشه شتل همه جنوب زن نیست آواز زن دوشا آواز زن نظام ده 1000 سال نواسم نه همه زن نزدی زن یه چند رو خصوص به هنو دوباره شروع شد اپراتور بفرمایید نوش جون بخیر
مثل اومد این اومد نگاه رو ما پاک جیری نه ماده نه دوندش باشی دست ازم اینه خواهی دم را اینه خونه بدونمش باید تماس بله زدن داره میشه میبریم در بالا میشه بیا یه تیکه تو آوردی سیما بیا تا آخر او به ما یه اینی نیست اینه تو همین پشت آسان ماشینشان بینام نجات دینش بینام همین یا من همین نیستم همین یا لا يا سمحتي ما یه خیلی دنباله داره یه بوینش داره کله اینی که بیادن دوباره عمو بوده میگه کامه ها با همه اینی که دو تا ای جو جیل بچنه ای جو زوره کریم راه فاشت مکی خوب بیویم کجا بده همه بود چه بخواه بابا جیره یا زنه مستر جونی همین اگه حضور کنیم میخواه صافه بیا هلا درست بیا من اینجا تو سرت راه خوب بیا خطی هول نه بهتره بیا بالا هول نکن استبوسی اکو دست اوپاتا داگیر اوپاتا خود نه
فمن دير بيت أبوي أبو أنا ينيم لا يتيشني ينيم ساعة يا ساعدني ينيم ساعة ولی تازه مطمئن كنا قرة ستومی أنا دوري تواجه فکر تاجر نبینه صبح دست کن بیا برسه داری خرید من این وضع جنونی منی بدبختی منی سیاروزی سکنین آلی روسا بعد بختر او جوت نیومه ایسا خدیه باشیش و ریو بیده دایه هر که اون نیار سیما هر که اون نیار سیما ای بدا روز شکو هده او جور تو هنیا ده باید بار کنی ما اینو برزه تای تریو بی نمیگم مثلا خشایط نه ایگو او جور من نیایی نم نبینیم چه؟ یعنی هم رای بگم بیا یا؟ طوری که نتروشی کنی خیلی راحت چی نه؟ مثلا اگر شیفت خوش بگو جایی دیدن دولتی چی یا کاری که تو مقصد یعنی گوی ند نوبه خوش بیومه؟ خوش Yusuf tane gidiyor. Zaten yani çocuğun küçüğü. Falan bugün çekmek istedim. حالا یعنی خدا رحم چیزی Hala. Oradan hoca ikili ne? Büyümeyi kımın ektir. abi همی بیومزی اگه همی صح بیجی همی بود مود تو تا قلی Mıcı uğru bir ayda fileşmiş. Günahda. Kadran sistot. او لحظه نیترسین ده آقای اپراتور که ده ویدیو نبیجرین یه نفر اومد بالا با این چه بیان کمک پیانو داخل ماشی زیر ماشی داره برین ده ما تون این بالا همین ایرو ریو بی پشت این نهر همین دیپی هست همین اول که نه همین در اومور دیگه تومارز بریزم بس بازن که خدای شد 3 ساله بیا موشی گد یه بر بچه‌ای داری چشم انتظار شه برگرده بمونه زن بس علی نه اومتیم علی امور اومتیم کلام مردم دیال کنه چانس نومن علی امور دی یه خو ادعا گیرو که با مردم روستا علا کورخین او بیاریم بخریم یعنی ما بچه شهر ما بچه وستوپا گناه داریم یه خو با هم صحبت کردیم و علی پیله جوری کنم رنج کنم باش سلام بکنیم پیانو بریم برخم موسیقی Beko man fattar det bra. Be ta mig sur. بریم کرو Hem elan var simre. Bring du. شروع Bring pila بدون که هذا قصد إن پیله کرو بزن ها؟ پیله خلا من بیا. ما انگشتم دارم. والا ساما جان خود نمیاد گوشن. اگر اینه 50 تا بردم میفروتمش آقا 50 من دهانه 20 من خیخانه. بیستونم میخوام آقا خب هر بعدش چقدر که بو ما بعدش یه سه جوری که نردش هایید. یه حلقه نشاب من هستیست خب یه حلقه ازروزیتون الان میخوام به خاطر شاب اصلا نمیخوام بخاطر شاب من بخاطر شاب خواهم پیله جوری کنم
خب رای از قرض که میاریم آقا پس گست با خواه نچه یه اتفاق سی شام است بخور بس یه روزی بیایی مثلا چه بیایی بس نیگه آقا مثلا ما ارزش حلقه ناشتم چه بگوشی ربطی داره بری سام نرش من رام همون چی که ما اصلا میخوام پیل دارم نمیخوام قرض کنم میخوام یار میدم البته بیل دست کورت پیل ما یه خرجی که میاریم میدم تو سای میدوری من 50 تومن پیل نخواهیدیم من 50 تومن ایزون میارم میدم یه حلقه تن نخواه یه حلقه نه شابی سیسی ترسا یه حلقه بابا و دست دو نه چی که ضروری بفروشی حلقه ازدواج شیگان خود همین سکو ساموی ما الان روز تنگیم بگو خب سعی ایت چیه ایله هست یه روز تنگ ما الان ای فروشیمش بگو خب صبح چی داشتم دوباره رم حلقه ازدواج فرق داره سی روستان انگشتر یه گوشواره یا لنگوی اون نگاه روستان نه حلقه ازدواج این کم میشه کنچه دست این نداره چه تا مخوام صبح رم ازای جوری کنم زنج ایلیه میزنم رم پیلیده ما ایلی تا اونه دارمون حل کنیان هی خدا سکو اصلا دین نه چی هم ادعا جانو شاشابه با این چی نگاه آقا مثلا تو چیزی نکردی بیا 50 تومن بیم حاضر نبی بخاطر کرش 50 تومن بیم تا ما مثلا بریم کرشه بیاری فقط علاجی یا که با من بس کن تو خیگون من نخوام بسی کنم اوشی رو تو سمزمون دار نه من هیچ بسی باش نه خوش رو چه بگو خب تو گی زاب شنی تا اگه دقیق نگوی تخشی هست مگو آقا ما وقتی گم هیچ نگاه تا یه ساعت گم هیچ نگاه اوسه چه در دیون وقتی هی ناحقی گو این کلام اولی نزدی دوم میشه تو گی وقتی هی ناحقی گو سیتو واسطان یعنی واسه پیل ناره دالو پیل میری اصلا پکور پیل بیان بینش خب آقا پرات من میهید مثل که ما دیگم جینگم میینه باش گفتم انچه می هیچ انتظار ندارم پیل برام آقا سیزه درچی نیکنه آقا هرچه رستکار هرچه رخارج اون خانوادهش دراره تاثیر زینشی آقا شاب ریتینو و بیدا تاثیر منه ایگه تاثیر تن ایگه کمیتونه نه درسته هم ناراحته ایگه کرم نیسو بازم هم حق هم بیم نه که میگم تقصیر تنه هرچه عروسی چه باب را کار کنه هرچه ازدواج چه باب کار کنه مرد باب را کار کنه خرج خونواده نده بابه همیست دیگه هرچه نیتر زن زفت کنی هاشن زن نسون نخشه بعد وقت کنه نوزن نه تو چی و باقی ده چی نحسه ما خواستیم زن بشونه زن خوش تا بالا تا قرار صبح زن بسونی پس که برای سر کاری خواهی نکرده آقای اتفاقی ست بیفته مثل صبح دوید بیا بگه ها تاثیر تبیش صبح تا دوش کرم حمیده بید تاثیر بزنه بید تاثیر تبیش کرم تنابی آقا مثلا همون دوار هم تا هونه باوشه تا من ایگوی چه بدبختی چشی چه بخواب یاری بدبختی باشه همون هونه باوش تو خوش آماده خری خوش بفرمایی کسی دا بیا ایرو درد بکشه این که نیسته آقا ما همه الان خون با تو دارم خب من برن کار جدی کنم سشنه ویکو ویکی یاد بده کوئی نه عمر فزه بو عمر گفته بو نه بابا دل بیارو جامله او بیخیا خمو الا با تنها کاری دیگه هم پیدو کنیم شاب تو همه سلطا دایان زن ما آواسا بعد وقت بود خوبه رنگ ریتاب الا رنگ کنه الا ویشان خنی بوی دابری امروز انخ زامه ایسان خدا شو تا صبح که شنبه اول وقت و دیگه کاری رنج خوبوسی شنبه سنه صبح نیاره پس نه شنبه خوبه شنبه سی کاروتی خوبه ای وای انشالله چند بچه درستی بود به امید اولا و مزدا